خدا سلام عرض میکنیم خدمت همه شما عزیزان که این برنامه رو میبینید. باز در خدمت شما هستیم با وبینار ادبیات مقاومت و برای شروع برنامه در خدمت جناب دکتر علی ربانی رئیسان محترم فرهنگی ایران در هند هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه اساتید بزرگوار که شرکت کردن در این برنامه علمی و ادبی و همچنین عزیزان مشارکت کننده در این وبینار. طبیعتاً با حضور اساتید بزرگواری مثل جناب دکتر مجتبی رحمان دوست، خانم دکتر حکیمی در ایران، خانم اعظمی لطفی و همچنین اساتید بزرگوار دانشگاه‌های هند، سرکار خانم بلقیس فاطمه بلقیس حسینی و آقای دکتر کریم اصغر و جناب سید روح الله. طبیعتاً جای سخن گفتن حقیر چون بنده در این جمعی از اساتید اهل فضل نیست. از باب مشارکت در این برنامه اجازه میخوام یه چند نکته ای رو متناسب با بحث خدمت دوستان ارائه بدم. طبیعتاً اگر ادبیات رو بازتابی از اندیشه ها و گفتارهای کلامی و جهانی بدونیم که سرشار از جهتگیری های فکری، معنایی و تاریخی است، طبیعتاً ادبیات پایداری و مقاومت نوعی ادبیات متعهد و ملتزمی است که تحت تأثیر شرایط اجتماعی و سیاسی بنا داره که به دفاع از جامعه خود و حفظ هویت و دستاوردهای اجتماعی، فرهنگی و سیاسی و ارزش‌های اجتماعی بپردازیم. لذا ادبیات پایداری، ادبیات مقاومت همزاد با تاریخ جهان، جهت این که همواره بسیاری از ملت‌ها در برابر شرایط تهاجم بیگانه، استعمار، استبداد و همچنین تلاش برای ایجاد یک شرایط که به متناسب با نیازها و درخواستاشون هست مقاومت داشتن و پایداری در برابر این شرایط. لذا ادبیات پایداری رو میشه چون سندی دونست که حکایت از گذشته ملت‌ها و مقاومت و پایداری اونها در برابر مجموعه شرایطی که منجر به نوعی ستم، رنج و ظلم نسبت به اون جامعه شده. در ادبیات فارسی این هم از یک تاریخچه و پیشینه بسیار عمیقی برخورداره. لذا میشه نخستین عرصه ظهور و بروز ادبیات پایداری و مقاومت در ادبیات فارسی رو ادبیات حماسی ایرانیان دانست که در شاهنامه ظهور و بروز پیدا کرده که شعر بلند روایی است و ذکر دلاوری و حماسی که برای تهییج مقاومت و پایداری ملت ایران، برای حفظ هویت و فرهنگ و تاریخ ملی خودشون بوده. همون گونه که در دوره هجوم مغولان ما شاهدیم که بزرگان، ادیبان و شاعران برجسته مثل سعدی تلاش کردند در قالب ادبیات عرفانی در برابر خشن‌ترین مهاجمان تاریخ به مقاومت بپردازند و فرهنگ، هویت ملی و تاریخ و تمدن ایرانی رو حفظ بکنند و گسترش بدن. و در طول دوره‌های تاریخی دیگری از جمله در مشروطه هم ما شاهدیم که ادبیات پایداری و مقاومت در این دوره بازتابی از شرایط سیاسی و اجتماعی و به ویژه ضد استبدادی حاکم بر اون دوره است. شاید بتوان
درخشان ترین دوره مربوط به ادبیات پایداری و مقاومت رو مربوط به دوره بعد از انقلاب اسلامی دانست. دوره 8 سال دفاع مقدس که به جهت شرایطی که متأثر از ریشه‌های فرهنگی، اجتماعی و دینی ملت ایران بوده، تونست صحنه‌های بسیار ارزشمندی رو از آزادگی، شهامت و عدالت‌خواهی، فضیلت طلبی و اخلاق طلبی رو به جهانیان عرضه بکنه و مجموعه عظیمی از ادبیات رو در قالب شعر و نثر و رمان در مضمون مقاومت و پایداری ارائه بکنه که انصافاً به جهت مفهوم فرامرزی و فراملی هم که در اکثر این آثار وجود داره میتونه به عنوان یک منبع جهت عرضه و تعامل فرهنگ ادبی با سایر ملل باشه. البته این مختص در ایران نبوده، در بسیاری از کشورها و جوامع در آسیا، آفریقا، آمریکای لاتین و از جمله در هند هم به دلیل شرایطی که وجود داشته در این ملت‌ها ادبیات پایداری به نوعی شکل گرفته. در هند هم مستحضر هستید که سالها مبارزات ضد استعماری که داشتن هندی‌ها بر علیه استعمار انگلیس و تلاش ملی برای رسیدن به استقلال، طبیعتاً بخشی از ادبیاتشون معطوف به ادبیات مقاومت و پایداری ملت هند برای رسیدن به استقلال و آرمان‌های استقلال طلبانه است. ما خوشبختانه در طی سالهای گذشته در راه زمین فرهنگی این توفیق رو داشتیم که بتوانیم بخشی از آثار مربوط به ادبیات مقاومت و پایداری در ایران منتشر شده توسط نویسندگان ایرانی رو به زبان اردو و انگلیسی ترجمه بکنیم که امسال هم کتابی تحت عنوان گلستان 11 رو که خاطرات آقای علی چیزسازیان و همسرش هست و به دوره دفاع مقدسی ترجمه به انگلیسی شده و در اینجا منتشر شده و مورد استقبال قرار گرفته. امیدواریم که به همت اساتید اهل فضل و به ویژه شاعران و ادیبان ایرانی بتونیم این نوع از ادبیات رو به ویژه در بین دپارتمان‌های زبان فارسی و اساتید، پژوهشگران و دانشجویانی که علاقه‌مندن به مطالعه در حوزه ادبیات فارسی بتونیم اینو معرفی بکنیم به درستی، چون به هر حال ادبیات مقاومت و پایداری بخشی زرین از ادبیات معاصر ماست و طبیعتاً در فرایند آموزش و فراگیری و مطالعات مربوط به ادبیات فارسی باید این هم مورد توجه قرار بگیره و امیدواریم که با کمک اساتید و مراکز دانشگاهی بتونیم این بخش از ادبیات فارسی معاصر رو هم در قالب ترجمه و هم برپایی کارگاهی آموزشی بتونیم این رو معرفی بکنیم به مجموعه دانش آموزان و فارسی آموزان هند. من خیلی خوشحالم از این که به هر حال این اتفاق امروز افتاد که با بحث به مناسبت هفته دفاع مقدس که یاد و نام همه شهدا و جانبازان عزیزانی که برای حفظ استقلال و دفاع از کشور جان عزیزشون رو داشتن، یادشون گرامی می‌داریم و این بهانه‌ای شد که ما امروز با حضور اساتید اهل فضل این برنامه رو داشته باشیم که امیدواریم که این بحثایی که ارائه میشه برای شنوندگان به ویژه مخاطبان هندی و از جمله فارسی آموزان دپارتمان‌های زبان فارسی مفید و ارزشمند باشه. خیلی ممنونیم از اینکه فرصتی رو به بنده دادید و امیدواریم که این بحث ادامه داشته باشه به جهتی که آنچه که امروز در ایران در خصوص ادبیات پایداری و مقاومت تولید شده نیازمند پژوهش، تحقیق و فرصت‌های بیشتری است برای بررسی و مطالعه که امیدواریم به همت مشترک
مجموعه نهادهای فرهنگی و ادبی ایران و هند بشه تبدیل بشه به یک همکاری و سرپستی برای پژوهش‌ها و همکاری‌های علمی و آموزشی مشترک. خیلی ممنونم ازتون. سپاسگزاریم از جناب آقای دکتر ربانی و فعلا در خدمت خانم پروفسور فرزانه آذان لطفی هستیم از دانشگاه تهران. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. به مناسبت هفته دفاع مقدس و در خصوص مطالعات و پژوهش ادبیات مقاومت و پایداری و ایثار در مطالعات ادبیات ایران و جهان، پژوهش خودم رو تقدیم به تمام ایثارگران ایران و جهان و تمام کسانی که برای ایثارگری و فرهنگ ادبیات مقاومت و پایداری ارزش قائل هستند و با معرفت و در گوشه‌ای از وجدان خودشون هرگز 8 سال دفاع مقدس، به خصوص 8 سال دفاع مقدس در ایران رو فراموش نمی‌کنن تقدیم می‌کنن. موضوع پژوهش بنده در خصوص مطالعه تطبیقی و تحلیلی ادبیات مقاومت و پایداری و مرگ سرخ در ادبیات کهن ایران و هندوستان است. بر تمام بزرگانی که در خصوص مطالعات هند و به خصوص مطالعات کهن ایران پژوهش و تحقیق می‌کنند کاملا مبرهن هست که ادبیات کهن ایران زمین به خصوص در بخش‌هایی از حماسه و اسطوره و بخش وطن پرستی در ادبیات شاهنامه فردوسی، ادبیات و حماسه شاهنامه فردوسی کهن، احقاق حق و بحث وطن پرستی و احقاق حق از استبداد و از زور و به خصوص در دوره حکومت ضحاک توسط به پا خیزی کاوه و برافراشتن درفش کاوه بر تمام دوستانی که در حوزه مطالعات ادبیات کهن در ایران تحقیق میکنن مبرهن هست که زمانی که ضحاک با بیدادگری و ستم 17 فرزند کاوه آهنگر رو قربانی کرد برای احقاق حق، برای گرفتن حق مظلوم و مردم ستم دیده آن زمان، همه بر علیه ضحاک قیام کردند و درفش کاویانی برافراشته شد و بعدها هم حکومت با عدالت و حکومت حق از کاوه آهنگر، از به پا خواستن کاوه آهنگر به دست فریدون میرسه. در حوزه مطالعات تطبیقی در حوزه ادبیات هندوستان در دوره کهن، چه در حماسه راماینا و چه در حماسه مهابهارت، بخش ایثار و از خودگذشتگی و گرفتن حق و ایستادگی در برابر ظالم از ابتدا بوده. در ادبیات کهن مطالعات هند، سرزمین هندوستان، این وظیفه، این از خودگذشتگی، این دیگر اندیشی و تنها به خود نیندیشیدن و تنها به خود نگاه نکردن و آزادگی و آزادگی پروری و آزاد اندیشی در ادبیات کهن هندوستان از ابتدا بوده و تا دوره سلطنت و سلطه حکومت استعمارگر انگلیس هم که به اوج خودش میرسه. ما در بخش گفتار آیت گفتار 18 آیت 43 کتاب مقدس گیتا داریم که یک سپاهی باید دلیر باشه، شجاع باشه، از سروری و سالاری و از همت و از یک اراده و به خصوص از یک اخلاق منش و از خودگذشتگی باید برخوردار باشه. در گفتار دوم آیت 34 کتاب مقدس گیتا آمده است اگر سپاهی از انجام وظیفه خودش سرباز بزنه، تا ابد مردم از آن به خوبی یاد نمی کنن و از آن به بدی یاد می کنن. در آیت 34 گفتار دوم کتاب مقدس گیتا آمده است که اگر یک روز با عزت زندگی کردن
بهتر از 1000 روز زندگی کردن با ذلته. بر هر جنگجویی، بر هر سپاهی و بر هر ایثارگری برای آزادی وطن خودش، برای احقاق عدالت و به خصوص حقیقت و گرفتن حق، بر اون واجب هست که حتی اگر شده 1 روز با عزت زندگی کنه، بهتر از 1000 سال زندگی کردن در ذلت هست. ادبیات پایداری و ادبیات مقاومت، به خصوص دفاع مقدس ما، در اصل دفاع از منش انسان و منش انسانیت است. اینکه بعضی از دوستان در حال عصر حاضر بر این ادعا هستند که چرا دفاع مقدس داره از بین میره و چرا دفاع مقدس داره کمرنگ میشه و چرا نسبت به دفاع مقدس کم لطفی میشه، به نظر من هر کسی که در صدد احقاق حق هست، هر کسی که وقت رو میشناسه، هر کسی که وقت شناس هست، هر استادی که در مسند تعلیم و تربیت در یافتن و تحقیق کردن مصر هست و در انجام وظیفه میکنه، اون هم یک ایثارگر هست. ایثارگری زبان صلح جهان است. ایثارگری زبان تسلیم نشدن در برابر ظالمین هست، در برابر کسانی که در صدد از بین بردن حق انسانیت هستند. انسانها رو محروم میخوان نگه دارن، چه از دانش، چه از فلسفه، چه از منش، چه از اخلاقیات. ایثارگری یعنی اینکه انسان معنای انسانیت و شرافت انسانیت رو بدونه. ایثارگری زبان همه جوامع بشری است. اگر دانشجویی در صدد تحقیق و پژوهش باشه و از انجام وظیفه خودش کوتاهی نکنه، اون هم یک ایثارگر هست. ایثارگری یعنی از خودگذشتگی. دفاع مقدس ما، فرهنگ جنگ ما هرگز از بین نخواهد رفت و هرگز کمرنگ هم نخواهد شد. اگر هر کدوم از ما در انجام وظایف خودمون کوشا باشیم، هرگز فرهنگ جنگ، ایثارگری های جانبازان، شهدای گمنام، جاوید الاثرها، مفعود الاثرها هرگز پایمال نمیشه. هر کدوم از ما اگر در مسیر انجام وظایف خودمون کوشا باشیم، به خصوص در عصر حاضر، هر کس در هر مقام و منصب و پستی که هست، اگر در صدد انجام وظایفش باشه، هرگز ایثارگری از بین نمیره. ایثارگری در خون همه انسان ها هست. ایثارگری یعنی تقوا. ایثارگری یعنی وجدان. امید است که در هفته دفاع مقدس برای تمام کسانی که مقابل دشمن، مقابل ظلم در طول 8 سال جنگیدن، ایستادن تا ما به آسایش و آرامش برسیم، امید است که این هفته رو با تمام وجود، نه با شعار، با وجدان تمام، با اخلاص همیشه در قلبمون محفوظ نگه داریم و برای این دفاع مقدس ارزش والای انسانی قائل باشیم و هر لحظه در صدد از خودگذشتگی و یافتن حق و احقاق حق باشیم. با تشکر. بسیار عالی و سپاسگزاریم از خانم استاد لطفی. خدمت جناب آقای دکتر کلیم اصغر هستیم از دانشگاه جامعه ملی اسلامی هند که در این فرصت از فرمایشاتشون استفاده میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع وبینار امروز ادبیات دفاع مقدس، ادبیات پایداری و مقاومت در ایران و جهان است. خدمت حضران گرامی عرض می شود ادبیات دفاع مقدس و ادبیات پایداری در هند زیاد شناخته شده نیست
در هند در این مورد کار زیادی انجام نشده. بنده در این مورد یک خورده کار کردم و 2 کتاب داستان مجتبی رحمان دوست را به زبان اردو ترجمه کردم. یکی اشک فولاد و دومی مفقود سوم. اشک فولاد به نام فولادی آسو و مفقود سوم به عنوان تیسرا لاپتہ به زبان اردو ترجمه گردید و مورد استقبال قرار گرفت. و در مورد ادبیات انقلاب اسلامی هم بنده دارم کار انجام میدم، انشاءاللہ به زودی پایان میرسد. برای ویبینار امروز بنده عنوانی را که انتخاب نمودم، عنوان بنده شخصیت مادر در داستان مفقود سوم است. مفقود سوم مجموعی از داستان‌های مجتبی رحمان دوست است. این مجموعه داستان کلاً 19 داستان کوتاه وجود دارند با عناوین مختلف، مثلا مفقود سوم، زائشگاه، کد خدا، مادر به یاد علی اکبر، 2 کبوتر و عزاداری وغیرہ که مربوط به ادبیات دفاع مقدسند. چون نویسنده خودش جانباز هست و در جنگ تحمیلی دفاع مقدس شرکت کرد و به جبهه رفته بود، همین سبب است که داستان‌های او پر از احساسات و جذبات می باشند. اولین داستان این مجموعه که مفقود سوم نام دارد از اینجا آغاز می شود. حبیب می گوید داستان آن مادر را شنیده ای؟ می گویم نه. کدام مادر را؟ حبیب می گوید شوهرش در پیری و بیماری فوت شده بود. از 3 فرزند پسرش 2 تا را از دست داده بود. می پرسم چگونه؟ می گوید در جنگ. می پرسم 2 پسرش شهید شده بودند؟ حبیب می گوید شهید که چه بگویم، مشکل همین جاست. نمی فهمم منظور حبیب از مشکل چیست. کدام مشکل؟ روح پرسشگرم راحتم نمی گذارد. به حبیب می گویم حرفی از مشکل نزده بودی، منظورت چیست؟ حبیب می گوید هر 2 پسرش در جنگ مفقود شدند، دومی به فاصله 1 سال از اولی و حالا 3 سال است که او مادر 2 مفقود الاثر است. 3 سال است که چشمش به در بوده، هم برای حمید و هم برای محمد حسین. گرچه برای حمید 4 سال است که شب را از روز باز نمی شناسد. این داستان یکی از بهترین نمونه های ادبیات انقلاب اسلامی ایران و دفاع مقدس است. در این داستان نویسنده شخصیت مادر را که سیمه اصلی داستان است و محور و موضوع اصلی داستان که پیکر مهر و محبت و عاطفت نشان داده است. او احساس و جذبه یک مادر را به خوبی و زیبایی قابل وصفی بیان کرده است. وقتی کسی این داستان را میخواند نهایت تأثر و اندوه را حس می نماید. رحمان دوست این فکر را از کربلا گرفته است. یقیناً انقلاب اسلامی ایران از کربلا تاثیر پذیرفته است. یعنی محور اصلی انقلاب اسلامی ایران شہادت امام حسین علیہ السلام و فرزندانش است. جذبہ های شہادت کے مادران کربلا نسبت به فرزندان شان داشتن کاملا همین جذبه مادر نسبت به فرزندان شان در این داستان دیده می شود. نویسنده داستان با الگو برداری از حضرت رباب و حضرت زینب و سائران مادران ماتم دیده صحنه خونین کربلا صحیح دارد شخصیت داستان خیش چنین پوشش داده نشان دهد داغ از دست دادن فرزند همه آنها سخت و غیر قابل عمل است. یک مادر که بیوه است شوهرش به سبب بیماری و پیری فوت شده 3 فرزند پسر دارد، یعنی تمام هستی او شامل 3 فرزند است. 2 پسر
4 سال قبل برای جنگ به جبهه رفتن و شهید شدن، ولی او این خبر نمیداند. مادر فکر میکند آن 2 پسر که به جبهه رفته‌اند شهید نه بلکه مفقودند. در نظر مادر مفقود شدن اینقدر اهمیت ندارد، بلکه شهادت مایه افتخار است. مادر هر روز در این انتظار است شاید کسی خبر آمدن این 2 پسر را به او بدهد. با مهر و عاطفه عمیق مادری هر موقعی که زنگ تلفن می آید یا کسی زنگ خانه می فشارد، او فکر می کند شاید خبری از حمید و محمد حسین است یا خودشان آمده اند. او شب و روز در این انتظار است و می گوید من بی آنها جسمی هستم بی روح. پسر سومش به نام ناصر دارد. 17 ساله می شود. ناصر هم می خواهد به جبهه برود و از مادر اجازه می طلبد، ولی او اجازه نمی دهد. واقعا مشکل است کسی کی بیوه باشد و 3 فرزند داشته باشد که 2 قبلا شهید شده باشند. فقط و فقط امید او اون یک پسر هست، آن هم برود. پس بیچاره مادر چه کار می کند؟ این پسر 17 ساله هم به مادر می گوید من هم می خواهم به جبهه بروم. مادر می گوید تو هنوز کوچکی، جبهه به تو نیاز ندارد. او در جواب می گوید جبهه به من نیاز ندارد، بلکه من به جبهه نیاز دارم. مادر با اصرار می گوید ببین تو تنها سرپرست این خانه هستی، اگر تو هم بروی چه کسی هست که از من مواظبت کند. رحمان دوست خیلی قشنگ مفهوم شهادت را در این داستان بیان کرده است. می نویسد مادر می گوید می دانم ناصر جان، ولی این خانه سرپرست ندارد، نانآور ندارد. ناصر می گوید این گونه خانه ها را خدا تکفل می کند، خصوصا که مادر سے شهید در آن زندگی می کند. مادر می پرسد تو هنوز جبهه نرفتی، تو از کجا شهید شدی؟ ناصر می گوید 2 پسر شهیدت دعوتم کرده اند. از اینجا معلوم می شود که شهادت واقعا برای آنها افتخار است. دوم این که شهید راه خدا هیچ وقت مرده نیست بلکه زنده است، طبق این آیه قرآنی ولا تحسبن الذین قتلوا. ناصر به مادر قول می دهد من مفقود نمی شوم، شهید می شوم. مادر از مفقود شدن می ترسد. بعض هم مادر ناصر به ناصر اجازه نمی دهد، چون ناصر در مجالس یاد بود شهدا و در مراسم عزاداری محرم و سفر شرکت کرده بود و از واقعات کربلا بخوبی آشنایی داشت. وقتی که مادر اجازه نمی دهد او شروع می کند بیان کردن داستان کربلا. از علی اکبر و علی اصغر تعریف می کند و از بیچارگی رباب و زینب سخن گفت که اینها چطور به جنگ رفتند. موقعی که او این سخن را گفت مادر گفت تو هم برو، مگر یادتان باشد حق نداری مفقود بشوی. ملاحظه کنید همین چیز هاست که رهبر انقلاب اسلامی ایران آیت الله خمینی فرمودند ما هرچه داریم از محرم داریم. این جذبه شهادت به سبب مجالس سید الشهدا و ذکری از واقعات کربلا به وجود آمد. واقعا انقلاب اسلامی ایران تاثیری از انقلاب حسینیت، آن جذبه مادران کربلا نمونه برای مادران ایران بوده است. این چنین مثال ها بعد از انقلاب حسینی فقط و فقط در انقلاب اسلامی ایران دیده می شوند و غیر از این در هیچ جای دنیا یافته نمی شوند. اگر ما این گونه قلبمان یک ذره شده و به جای عشق خون می باریم، این مادر چگونه حاضر شود فرزند سوم را هم برای جنگ فرستاده و اصلا تصور هم برای ما محال است. یعنی مادران شهدا نمونه صبر و شجاعت و بردباری برای مادران جهان هستند. 5 ماه می گذرد که ناصر به جبهه رفته و در طول این 5 ماه یک بار به مادر تلفنی صحبت می کند و صدای آسمانیش را می شنود.
ناصر فقط در این فکر هست که بعد از شهادت من خبری که به تهران میرسد چطور مادر بیوه و پیر من همراه انبوه غم برای تحویل گرفتن پیکر از تهران به اهواز سفر خواهد کرد. تهران تا اهواز راه خیلی طولانی است. چطور این فاصله را طی می نماید ولی ایشان مطمئن است که خدا بزرگ است. بالاخره ناصر هم شهید می شود و پیکر ناصر شناسایی می شود و آن را از منطقه جنگ می آورند و در سردخانه می گذارند. خبر شهادت ناصر به مادر او در تهران می دهند. اول به مادر ناصر مجروحیت شدید به او می گویند و آهسته آهسته احتمال شهادت را پر رنگ تر می کنند. مادر ناصر فوری همراه دختر بسیجی و یک برادر رزمنده و یک راننده سوار ماشین سپاه می شوند و از تهران به طرف اهواز برای تحویل گرفتن پیکرش راه می افتد. در اهواز ناصر که شهید شده منتظر هست و در فکر مادر هست که مادر برای گرفتن پیکر او از تهران می آید. ایشان فقط در این فکر هست که مادر حالا شاید آنجا رسیده باشد. همانطوری که عرض کردم شهید زنده است. او همه چیزها را حس می کند ولی ظاهرا نمی تواند بگوید و ببیند. رحمان دوست در این داستان شخصیت مادر را به خوبی توصیف می کند و نشان می دهد که یک مادر واقعی چه عواطفی دارد. یکی مادر ناصر، دومین مادر محسن. محسن از شهر اردبیل است و هر دو همراه یکدیگر به جبهه رفته بودند. محسن قبل از ناصر به مهمانی خدا راه یافت اما پیکرش در منطقه دشمن باقی ماند ولی پیکر ناصر شناسایی شده بود که آن را از منطقه دشمن آوردند. ناصر و محسن تقریبا هر دو شبیه همدیگر بودند. مادر محسن قبل از مادر ناصر برای تحویل گرفتن پیکر پسر می رسد و همه کشوهای پیکر در سردخانه یکی یکی بیرون کشیده و محسن را نمی یابد. وقتی که نوبت کشو ناصر رسید مادر محسن جیغی کشید و گفت آه محسن جان قربانت بروم رفتی و دل مارا خود بردی. حالا ناصر در این فکر است که نکند بجای محسن مارا ببرد چون شهید زنده است. داستان طولانی است. خلاصش می کنم. مادر محسن پیکر ناصر را می برد و وقتی که مادر ناصر برای گرفتن پیکر اهواز رسید و نشانی های فرزند را به پیر مرد بسیجی گفت ایشان گفت همین نشانی هایی که شما میگی همین الان پیکرش رو بردن. بهرکیف مادر ناصر دقایقی چند در خدمت دکتر مجتبی رحمان دوست هستیم که در این زمینه به هر حال اشراف دارند و آثار زیادی رو از خود به جا گذاشتن. در خدمتشون هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. درباره ادبیات دفاع مقدس خصوصا در مورد گونه‌ای به نام تاریخ شفاهی من معتقدم در گام دوم انقلاب باید بیایم کتاب‌های تاریخ شفاهی رو تبصره بهشون بزنیم. یعنی چی؟ در گذشته یک رساله عملی مراجع تقلید بود به نام رساله محشا، یعنی حاشیه خورده. متن مثلا فرض کنید که فتاوای مرحوم آیت الله العظمی بروجردی رو فرض کنید به عنوان رساله عملی چاپ می‌کردن، زیرش پافرقی 7-8 نفر از مراجع از جمله امام رو، حضرت مرحوم آیت الله گلپایگانی رو و دیگران رو اگه جایی با فتوای متن رساله متفاوت بود در پاورقی ذکر می‌کردن. ما الان باید بیایم کتاب‌های تاریخ شفاهی رو اطلاعاتش رو تلاقی بدیم. اگر یک کسی تاریخ شفاهی از یه عملیاتی رو تهیه کرده و آدمای دیگری بودن که تو اون عملیات بوده اند ولی درست
زاویه دیدشون و یا جایگاه به حساب ایستادنشون و حضورشون و تاثیرگذاریشون جایی که همین فردی که کتاب تاریخ شفاهی رو نوشته نبوده، کمی متفاوت بوده. اینها اون کتاب تاریخ شفاهی رو بخونند، صفحاتی بر اون بیفزایند، پاورقی هایی بر اون بیفزایند، بخشی از فصل ها رو روی دیگر سکه رو بنویسند، به طوری که یک کتاب تاریخ شفاهی 3 بعدی تهیه بشه، یک کتاب تاریخ شفاهی از زاویه دید دیگری که نویسنده اولیه و اصلی ندیده تو این کتاب دیده بشه در واقع تولید بشه. بنابراین تاریخ شفاهی های معاصر به خصوص مثلا در مورد تاریخ انقلاب، مثلا به عنوان نمونه کتاب تاریخ چاپ شده، تاریخ انقلاب گزارش خاطرات هادی غفاری، من بارها به این کسانی که اسمشون تو این کتاب نام برده شده گفتم ببین اینجا میگه من از این صحنه فرار کردم، تو که تو اون صحنه باقی بودی بیا بنویس بعد از اینکه او فرار کرد این صحنه اینطوری شد. اون میگه مثلا من فرض کنیم من تو اون فضا چراغ رو خاموش کردم و از سبب که از دست پلیسای زمان شاه مثلا در رفتم، بیا بگو مثلا اون زمان که چراغ خاموش شد تو اون جمعیت تاریک در مسجد چنین اتفاقاتی افتاد. بنابراین من توی گام دوم ادبیات دفاع مقدس قائلم به این که تاریخ شفاهی‌ها به یک گونه تلاقی اطلاعات داده بشه از مجموعه افرادی که توی یک صحنه و توی یک عملیات توی یک فضا حاضر بودند یا از یک شخصیت خاطره دارند، اینها هر کدومشون بگویند و در واقع به جای اینکه تاریخ شفاهی ذکر یک نفر، قول یک نفر و توسط یک راوی انجام بشود، از زاویه دید و زبان آدمای متعدد و متفاوت گفته بشه تا در واقع یک تاریخ شفاهی 3 بعدی، چند بعدی و دارای عمق و شود که طول و عرض بیشتری تهیه بشه، به طوری که خواننده وقتی اون کتاب رو میخونه به اطلاعات بیشتری و حوادث بیشتری و حسگیری بیشتری از دفاع مقدس نائل بشه. بسم الله الرحمن الرحیم. من در مورد جایگاه ادبیات و مشخصاً ادبیات داستانی و رمان در دفاع مقدس باید عرض بکنم که با توجه به اینکه ما در 20 سال اخیر پدیده‌ای به نام تاریخ شفاهی تو کشورمون نوج گرفته و رواج پیدا کرده که بسیار با جاذبه زیاد خونده میشه. به ادبیات عرفی و عامیانش کتاب رو خواننده بگیره دستش نمیذاره زمین تا تمومش بکنه. در یک چنین جایگاهی که تو کشور قرار گرفتیم، به اعتقاد من ما اگه نخواهیم بریم سراغ قالب ادبی شناخته شده رمان به حساب از 4 قرن پیش از اروپا به ایران اومده رو نخواهیم اون رو خیلی طابق و نعل به نعل به رسمیت بشناسیم و بخوایم خودمون یه تبصره‌هایی بهش بزنیم و بگیم که ما اگه بخوایم فرهنگ دفاع مقدسی رو به جامعهمون معرفی کنیم، اون هم در قالب یک سری کتاب‌های جاذبه دار و پرکشش، چرا نباید جایگاه تاریخ شفاهی رو به عنوان رمان معاصر ایران بپذیریم؟ چه کسی گفته ما باید متعبد باشیم به اون تعریفی که برای رمان از 4 قرن قبل در اروپا انجام شده، گرچه اون هم یه عالمه از تبصره های مدرنیته و مدرن و پست مدرن و اینا بهش برخورده، ولی معتقدم هرچه از اون تبصره ها بهش خورده، از آنچه که بتواند قالبی باشد که رمان فرهنگ دفاع مقدس ما رو منتقل کنه فاصلش بیشتر شده. بنابراین من معتقدم الان در حال حاضر بسیاری از این کتاب‌های تاریخ شفاهی جنگ رو و انقلاب رو میتونیم اسمشون رو بذاریم رمان، برای که تعریفی که من از رمان حداقل تو این عرصه ارائه میدم اینه که بتوانیم یک اندیشه‌ای رو، یک فضایی رو، یک تاریخی رو، یک حادثه‌ای رو، یک گزارشی از مقطعی از شرایط یک کشوری رو با زبان جاذبه‌دار به خواننده منتقل بکنیم. از بین عناصر رمان مهمترین عنصرش جاذبه است. اگر یک کتابی به طوری نوشته شد که پس از خواندنش اندیشه‌ای رو به خواننده منتقل کرد، گزارشی از یک حادثه رو، یک سانحه رو، بخشی از تاریخ یک کشور رو و آن چیز سایر محتواهای دیگری رو که یک رمان مسئولیت انتقالش رو به خواننده داره، اما مهم اینه که با جاذبه و کشش تونست این کار رو منتقل بکنه، به اعتقاد من این رمان است. و بسیاری از چیزهای دیگری که خصوصا حتما باید عرصه خیال باشد
و عرض شود که به مقدار زیادی وارد عرصه خیال شده باشد یا شخصیت ها مستند نباشه، مکان مستند نباشه، زمان مستند نباشه، حوادث مستند نباشه، اینها خیلی تعریف های دو تا چارتای ریاضی قرص و قایم غیر قابل تخطی در رمان نیست. میتواند رمان هایی باشد که اون ویژگی ها رو نداشته باشد و نمونهش تاریخ شفاهی های کشور خودمون که تیراژ رمان رو گذاشته جیبش رو پشت سر گذاشتهش. در مورد جایگاه ادبیات و مشخصاً ادبیات داستانی و رمان در دفاع مقدس باید عرض بکنم که با توجه به اینکه ما در 20 سال اخیر پدیده‌ای به نام تاریخ شفاهی تو کشورمون نوژ گرفته و رواج پیدا کرده که بسیار با جاذبه زیاد خونده میشه. به ادبیات عرفی و عامیانش کتاب رو خواننده بگیره دستش نمیذاره زمین تا تمومش بکنه. در یک چنین جایگاهی که تو کشور قرار گرفتیم به اعتقاد من ما اگه نخواهیم بریم سراغ قالب ادبی شناخته شده رمان به حساب از 4 قرن پیش از اروپا به ایران اومده رو نخواهیم اون رو خیلی طابق و نعل به نعل به رسمیت بشناسیم و بخوایم خودمون یه تبصره‌هایی بهش بزنیم و بگیم که ما اگه بخوایم فرهنگ دفاع مقدسی رو به جامعهمون معرفی کنیم اون هم در قالب یک سری کتاب‌های جاذبه دار و پرکشش، چرا نباید جایگاه تاریخ شفاهی رو به عنوان رمان معاصر ایران بپذیریم؟ چه کسی گفته ما باید متعبد باشیم به اون تعریفی که برای رمان از 4 قرن قبل در اروپا انجام شده، گرچه اون هم یه عالمه از تبصره های مدرنیته و مدرن و پست مدرن و اینا بهش برخورده، ولی معتقدم هرچه از اون تبصره ها بهش خورده از آنچه که بتواند قالبی باشد که رمان فرهنگ دفاع مقدس ما رو منتقل کنه فاصلش بیشتر شده. بنابراین من معتقدم الان در حال حاضر بسیاری از این کتاب‌های تاریخ شفاهی جنگ رو و انقلاب رو میتونیم اسمشون رو بذاریم رمان، برای که تعریفی که من از رمان حداقل تو این عرصه ارائه میدم اینه که بتوانیم یک اندیشه‌ای رو، یک فضایی رو، یک تاریخی رو، یک حادثه‌ای رو، یک گزارشی از مقطعی از شرایط کشوری رو با زبان جاذبه‌دار به خواننده منتقل بکنیم. از بین عناصر رمان مهمترین عنصرش جاذبه است. اگر یک کتابی به طوری نوشته شد که پس از خواندنش اندیشه‌ای رو به خواننده منتقل کرد، گزارشی از یک حادثه رو، یک سانحه رو، بخشی از تاریخ یک کشور رو و آن چیز سایر محتواهای دیگری رو که یک رمان مسئولیت انتقالش رو به خواننده داره، اما مهم اینه که با جاذبه و کشش تونست این کار رو منتقل بکنه، به اعتقاد من این رمان است و بسیاری از چیزهای دیگری که خصوصا حتما باید عرصه خیال باشد و عرض شود که به مقدار زیادی وارد عرصه خیال شده باشد یا شخصیت ها مستند نباشه، مکان مستند نباشه، زمان مستند نباشه، حوادث مستند نباشه، اینها خیلی تعریف های دو تا چارتای ریاضی قرص و قایم غیر قابل تخطی در رمان نیست. میتواند رمان هایی باشد که اون ویژگی ها رو نداشته باشد و نمونهش تاریخ شفاهی های کشور خودمون که تیراژ رمان رو گذاشته جیبش رو پشت سر گذاشتهش. ادبیات دفاع مقدس به خیلی از موضوعات پرداخته، اما به نظر میرسه جای امام در ادبیات دفاع مقدس خالی است. نه خالی است، ولی به اون میزان که انقدر تعیین کننده بود که اگر این موضوع رو و این عامل رو از دفاع مقدس بکشیم بیرون ساختمان دفاع مقدس فرو میریزه، وجود نداره. با این نظامیه دید میشه بگی اصلا وجود نداره. جای علمیت، تعقلی عمل کردن رزمندگان، برنامه‌ریزی های کوتاه مدت و دراز مدت، برنامه‌ریزی های عملیات آبی و خاکی با تمام زمینه‌ها و عواملی که لازم اینا محقق بشه و تأمین زیرساخت‌های انجام این عملیات‌ها به این شکل کلانش متأسفانه تو ادبیات دفاع مقدس همچین خیلی جایی باز نکرده است. بحث فراگیر بودن مردمی جنگ که این جنگ انقدر فراگیر بود که میشه گفت هیچ قشری در این کشور از دغدغه نسبت به جنگ فارغ نبود، از علمی ها، مهندسین و پزشکان، از بازاری ها و کسبه، از اقشار کشاورز و زنان، مردان، جوانان
و عرض شود که خانم‌های خانه‌دار و غیره، این متاسفانه به اون شکل که بگیم برجسته شده تو ادبیات دفاع مقدس و یک کسی اگر کتابای دفاع مقدس رو بخونه کامل به این موضوع پی میبره. به اعتقاد من به اون شکل پرداخته نشده است. و نکته دیگری هم که از اون پرداخته نشده ها اگه بخوایم بگیم، توی جنگ ما رزمندگان بسیار فراوون غیر مشهور ناشناخته داریم که تهیه تاریخ شفاهی اینها، زندگی نامه‌های داستانی اینها، داستان اینها، رمان اینها بسیار سازنده و تاثیرگذار بر روی مخاطب خواهد بود که معمولا ما تو جنگ به شخصیت‌ها و چهره‌ها و نخبه‌ها پرداختیم و نه به شخصیت‌های ناشناخته. تقریبا میشه گفت میتونیم بگیم هر شهیدی یه ویژگی خاص داشته که اون ویژگی او رو به اینکه میهمان خداوند بشود و دعوت از سوی خداوند برای او بشود و به شهادت برسد انقدر چیزی داشته که لایق میهمانی خدا بشود و خدا او را فرا بخواند. معمولا اینجور چیزها رو ما به عنوان افرادی که اینها افراد به حساب خیلی مهمی نبودند از کنارشون گذاشتیم. اما برید سراغ خانواده ها اینها میبینید هر کدومشون برای شهید خودشون یه عالمه حرف دارن. بنابراین این هم به نظر من چهره‌های غیر شاخص از جمله موضوعاتی است که در دفاع مقدس به اونها به اندازه لازم پرداخته نشده. درباره ادبیات دفاع مقدس و خصوصا در گام دوم انقلاب من معتقدم که کسانی که کتاب‌های تاریخ شفاهی دفاع مقدس رو تهیه کردند باید بیان بار دیگر کتاب خودشون رو با توجه به اطلاعات جدیدی که از جاهای دیگه گیر آوردن و فراهم شده و دستشون رسیده یک تجدید نظری بکنن. مثلا این روزها کتاب 3 دقیقه در قیامت یک عرض شود که اصفهانی که داشتم میخوندمش دستم بود، دیدم این کتاب 90 صفحه‌ای هست. مثلا گفتن که چاپ جدیدش در 120 صفحه تهیه شده. بخشی از اون چیزایی که نویسنده در اون کتاب نیاورده در چاپ دومش آورده. البته کتاب بسیار بسیار قشنگه، همون 90 صفحه‌ایش هم خوبه، 120 صفحه‌ایش هم ندیدم ولی حتما اون هم خیلی خوب هستش و خوندنش برای همه به اعتقاد من لازمه. بنابراین مثل همه کتاب‌های دیگری که با تجدید نظر و ویراستاری‌های جدید ولی با اطلاعات جدید به اعتقاد من، چه این اطلاعات جدید مال اون فرد صاحب خاطره اصلی باشد که کتاب خاطرش رو گفته و یک نویسنده و راوی مثلا ذکرش کرده و نوشتتش و از چاپ در آوردتش، چه مال اون باشه، چه از کتابای دیگه در آورده باشه، از کتابای تاریخ جنگ در آورده باشه، از اخبار و گزارشات اون روزهای جنگ در آورده باشه. بنابراین من خودم مثلا الان تو دانشکده مطالعات جهان تدریس میکنم، تقریبا میتونم بگم مثلا فلان درس رو که در رشته مطالعات فلسطین تدریس میکنم هیچ ترمی همون جزوه‌ای که جزوه ترم پیش دادم ندادم. حتما تجدید نظر کردم، حتما ریزبافت ترش کردم، حتما جزئی پردازانه ترش کردم. سعی کردم تجربیات یک ترم گذشته خودم رو در متن درسی ترم جدید دخالت بدم و تأثیر بگذارم. بنابراین به اعتقاد من اگه تاریخ شفاهی جنگ بیاد توسط خود نویسنده با اطلاعاتی که از اون صاحب خاطره اولی گرفته یا با اطلاعات جدیدی که خودش از این ور اون ور تهیه میکنه، از منابع مختلف تهیه میکنه، از کتابخونه‌های مفصل خاص دفاع مقدس به دستش میرسه، بتونه اینها رو کتابا رو بازنویسی کند و کتابای پروپیمونتری به مخاطب و خواننده عرضه بکنه، به اعتقاد من یکی از ضرورت‌های گام دوم انقلاب باید باشه. و سلام. در مورد ادبیات دفاع مقدس، خصوصا جایگاه ادبیات داستانی در دفاع مقدس، چند تا نکته میخوام عرض کنم. یک، اگه رمان خوبی برای ادبیات دفاع مقدس در رابطه با دفاع مقدس تهیه بشه، مخلصش هم هستیم و جایگاه رمان در جایگاه رفیع خودش قرار دارد و بسیار قابل تقدیر. اما من بدون اینکه بخوام جایگاه رمان رو و نقش اون رو نفی بکنم، معتقد هستم که چون ما رمان نویسان حرفه‌ای بسیار زیاد و خوبی که بتونند جایگاه دفاع مقدس و رزمندگان رو آنچنان که باید و شاید در رمان خوب در بیاورند نداریم، ناچار میشیم به قالب‌های دیگری به غیر از قالب رمان پناه بیاریم. یکی از دلایلش هم اینه که رمان نویسان واقعی چون کم داریم و یه عده رمان نویسانی هستند که اینها
مرد جنگ نبودند، جنگ رو و دفاع مقدس رو از فیلتر ذهنی خودشون عبور میدند، اون وقت به رو می آورند به نوشتن رمان جنگ، در حالی که منطقه تخیل چنین آدمی منطقه دفاع مقدس درست و درمون ما نیست. بعضاً به یک فضاهای ساختگی ممکنه از یک فضاهای ساختگی سر در بیاره. اما صاحب خاطره ها که معمولاً اینها خاطره هاشون منشأ خلق تاریخ شفاهی میشه، صاحب خاطره ها خودشون اونایی بودن که تو جبهه بودند، فضای ذهنی جبهه‌ای دارن، سابقه جبهه‌ای دارن، سابقه دفاع مقدسی دارن و اصلا فرهنگ دفاع مقدسی در ذهنیت اینا خیلی پررنگه. بنابراین اگه ما گاهی اوقات برتری تاریخ شفاهی رو بر رمان مطلب تذکر میدیم و یاد میآوریم، علت اینه که صاحب خاطره های خاطرات شفاهی عجینن با جنگ، ولی این لزوما در مورد رمان نویسان این گونه نیست. ممکنه صاحب محتوایی که اون محتوا به رمان تبدیل میشه کاملا دفاع مقدسی باشه، اما صاحب قلم و خالقان رمان خیلی ما مسائل دفاع مقدس زیاد به اون مقداری که رمان بشود رمان دفاع مقدس هر وقت که معنوس نباشه، لذا ممکنه رمان یک کمی از رمان دفاع مقدس فاصله داشته باشد. و مثلا فرض شود که بعضی از این رمان‌ها اونقدر غرق تخیل خودشون بشن که سر از کتاب ورادر انگلستان در بیارن. الان رمان‌های دفاع مقدسی هست که عرض شود که ما اگر بدویم دنبال اونا که تلاش بکنیم بتونیم اینها رو به یک گونه‌ای رمان دفاع مقدس خودمون تلقی بکنیم، خیلی باید با مسامحه برخورد بکنیم و عرض شود که اینها رو بتونیم با مسامحه اسمشون رو بذاریم رمان دفاع مقدس و خیلی این گونه نیست که به راحتی بشود گفت اینها رمان دفاع مقدسند. و السلام. خدمت جناب آقای دکتر غلامرضا کافی دانشگاه شیراز هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. مهمان ضیافت خطر هیچ نداشت، هنگام که می رفت سفر هیچ نداشت. گمنام ترین شهید را آوردند، جز پاره ای از عشق دگر هیچ نداشت. با عرض سلام و ادب احترام به دوستان عزیز و گرامی و گرامی داشته هفته دفاع مقدس، خدمتتون عرض کنم که به هر حال ادبیات امروز ما یک حوزه بسیار وسیع گسترده مردمی محتواگرا و آمیخته با تعلق خاطر و تعشق از طرف آفرینندگان داره به اسم ادبیات دفاع مقدس در زیر مجموعه ادبیات انقلاب اسلامی که فراز فرودهای به هر حال زیاد و فراوان داره، تنوع قالب ها داریم و تعداد فراوان پدید آورندگان و آثاری که بیشمار در این حوزه تولید شده. خب چون این حوزه فراوانی هست، هم فراوانی شاعر و نویسنده و پدیدآور و هم حوزه فراوانی آثار، حالا به دلایل مختلف هم حوزه تعشقی و هم حوزه تعلق خاطر و اینکه به هر حال موضوعی مثل انقلاب اسلامی، حادثه قرن و جنگ تحمیلی تحت عنوان دفاع مقدس به هر حال همه اینها مدد کرده است و کمک کرده است تا این جریان به خوبی شکل بگیره و امروز حتی شناسه هایی داره که ما میتونیم به راحتی شناسه های سبکی اون رو مطرح کنیم و اون رو به هر حال در حوزه ادبیاتمون بشناسونیم. و خب این فراوانی ممکنه که یه اتفاقاتی به هر حال تو برخی از آثار پدید بیاره و این منظر رو قطعا اسمش آسیب شناسی میگذاریم. من توی این فرصت برانم که به هر حال از آسیب شناسی لااقل حوزه‌هاش و به صورت فهرستوار نکته‌هاشو در این مجال عرض کنم. ما در 3 حوزه میتونیم این آسیب شناسی رو ببینیم. یکی در حوزه تعریف و حدود ثبور هست که حوزه کلیات در واقع میشه، یعنی آسیب‌های کلی، آسیب شناسی کلی. یکی حوزه شکلی و ساختاری هست که میتونیم از اون به آسیب شناسی بیرونی تعبیر کنیم و نهایتاً حوزه جانمایه و محتوا هست که از اون میتونیم به آسیب شناسی
درونی تعبیر کنیم. در حوزه تعریف خب ما مشکلاتی داریم. ما حتی در نقش دستوری کلمه مقدس بحث داریم، چالش داریم که آیا این صفت هست یا اضافه بیانی هست، گوییم که حالا بنده مثلا معتقد باشن که این صفت هست، اما به هر حال این چالش باقی هست. همچنین عنوان‌های متعددی که ما در این حوزه داریم باید تکلیفشون معلوم باشه. شعر جنگ، شعر دفاع مقدس، شعر پایداری، شعر مقاومت، شعر انقلاب اسلامی، حدود ثغور اینها به هر حال باید معلوم باشه و دوستانی که سخن گفتن در این باره، مطلب نوشتن، پژوهش کردن، گاهی بر این آتش انگار دمیدند و هنوز ما به اون بازشناسی نرسیدیم. مثلا تقسیماتی مثل شعر در جنگ، شعر بر جنگ، شعر برای جنگ، همچنین تعیین نسبت شعر دفاع مقدس با ادبیات پایداری یا با شعر پایداری و حتی با شعر انقلاب اسلامی، تقسیمات شعر زمان جنگ و غیر اون که گاهی منظور این است که شعر جنگ رو شعر زمان جنگ بگیریم و شعر دفاع مقدس رو بعد از اون بگیریم. همچنین رابطه شعر دفاع مقدس با گونه اجتماعی سیاسی، شعر سیاسی که مثلا ما داشتیم، حالا نمونهش هم پیش از این داشتیم. این رابطه و پیوندشون و نسبتشون، حتی باز رابطه شعر دفاع مقدس با شعر آیینی یا ادبیات آیینی که به هر حال قابل توجه است. اما در حوزه ساختار ما همسانی و همشکلی زبانی و ساختاری داریم به دلیل اینکه حوزه واحدی هست و یکی از آسیب‌ها همین همسانی و همشکلی زبانی و ساختاری هست که ممکنه به کثرت تکرار توی آثار بیانجامد. برخی واژگان دلزده و در واقع با پس زدن مخاطب اتفاق افتاده باشن. همچنین کهنه‌گرایی به خاطر بازسازی صحنه‌های گذشته، جنگ، برگشت به جنگ‌های قدیم ممکن است که حوزه ساختاری شعر رو یه مقداری از معیار دور کرده باشه، از معیار مرسوم. شعارزدگی و واقع‌گرایی یکی از آسیب‌ها هست. پیامد سفارش نویسی، شعرهای درازدامن و بیمایه‌ای رو ممکنه پدید آورده باشه و بی‌توجهی و بازماندن از امکانات زبان نو و شعر امروز از آسیب‌های بیرونی، ساختاری و شکلی شعر دفاع مقدس به حساب میاد. خیلی تشکر میکنم از همه شما که تا اینجا حوصله کردید، برنامه رو گوش کردید. قسمت پایانی برنامه در خدمت خانم حکیمه دبیران هستیم از دانشگاه خوارزمی ایران. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله الذی هدانا لهذا و ما كنا لنهتدی لولا ان هدانا الله. با عرض سلام به حضار محترم، بینندگان عزیز و با درود به روان پاک شهدای عزیز و اظهار ادب به ساحت مقدس جانبازان، آزادگان، خانواده های معظم و صبور اونها، خداوند در سوره مبارکه ابراهیم می‌فرماید و ذکرهم به ایام الله. لذا برگزاری بزرگداشت هفته دفاع مقدس امری بسیار شایسته و تحقق همین آیه شریف است. همه ما میدونیم که این جنگ نابرابر را عراق شروع کرد. ایران ناخواسته در مقابل هجمه عراق که پشتیبانی و حمایت بسیاری از کشورها رو داشت، آمریکا، شوروی، اروپا، بسیاری از کشورهای عرب منطقه از اون حمایت میکردن. از طرف دیگه خود ایران گرفتار خائنان داخلی بود، مثل منافقان، سلطنت طلبها، گروهک‌های مختلف. این جنگ که در 31 شهریور 59 شروع شد، صدام تونست با حمایت حامیانش بسیاری از شهرهای ایران رو بمباران بکنه، مثل
قصر شیرین، مهران، سوسنگرد و بسیاری از شهرهای ایران رو و بخش قابل توجهی از خاک ایران رو اشغال کرد. اما مردم سلحشور و دلاور ایران با تمام توان، با ایثار و جانبازی در مقابل هجمه عراق تحمل کردند و ایستادگی کردند. با توکل بر خدا دلاورانه مبارزه کردند، اگرچه تحت سلطه این ظلم و ستم مصیبت‌های بسیاری کشیدن، ولی تونستن با همیاری همدیگر، شهامت و ایثار جلوی دشمنان ایستادگی کنند. حمایت‌های سیاسی، مالی و نظامی کشورهای مختلف عراق رو هر روز بیشتر از پیش تقویت می‌کرد. بعضی از اینها میان صدام کشورهای منطقه‌ای بودند که مثل عراق، مثل اردن، عربستان سعودی، مصر، کویت، بحرین، قطر، امارات، عمان، که حالا یا به صورت کشورهای انفرادی یا با عنوان شورای خلیج فارس یا اتحادیه عرب به انواع مختلف صدام رو پشتیبانی میکردن و کار اون رو پیش میبردن. کشورهای اروپایی که حمایت میکردن از اون مثل انگلیس، فرانسه و آلمان، علاوه بر تأمین صنایع نظامی و جنگی اون و تسلیحات شیمیایی، هم به تشویق اون میپرداختن، هم حمایت‌های مالی میکردن. از طرف دیگه آمریکا و شوروی هم هر دوشون علیه ایران با صدام در این امر همکاری میکردن. استفاده از سلاح‌های شیمیایی یکی از بدترین مسائلی بود که عراق ایران رو گرفتار کرد و هنوز آثار اون برای بسیاری از مردم مظلوم ما مانده که خوشبختانه ایران هرگز از سلاح شیمیایی استفاده نکرد و مردم عادی عراق رو مورد حمله قرار نداد. اینها نکات انسانی و مایه افتخار ایران هست از این دفاع مقدس. اگرچه شهدای بسیاری ایران داد و آمار اون موجود هست که طبقات مختلف ایران از پیر و جوان، اعتقادهای مختلف و زن و مرد همه به این گرفتار این مصیبت شدن، اما جنبه‌های مثبت دفاع مقدس هم بسیار هست و میتونیم از جمله اون جوشش روحیه ایثار، شهامت و استقامت و شهادت آحاد مردم ایران به ویژه نوجوانان رو برشماریم. شهامت و بیداری مادران و همسران قابل تحسین هست که فرزندان خودشون و همسرانشون رو با رضا و رغبت به جبهه میفرستادند و این امر بسیار مهمی بود برای پیروزی ایران. تبلور احساسات حماسی و نغمه‌های پهلوانی در شعر شاعران که هم برای ما امروز به یادگار مانده، هم برای آیندگان سرمشق خواهد بود و یادگار بسیار مهمی هست. خدمات خالصانه پشت جبهه که بیشتر بانوان نقش داشتن چشمگیر بود. بانوان در علاوه بر مداوای مجروحان در جبهه ها و در بیمارستان های مختلف به تهیه تدارکات و امکانات لازم برای جبهه های جنگ می پرداختن. بعضی از خدمات
پشت جبهه هم کمتر دربارش گفته شده یا ناشناخته مونده. از اون جمله من خاطرم هست که دختران ما در دانشگاه الزهرا تحت نظر سپاه ماکت های جبهه رو تهیه میکردن و این امر کمک بسیار قابل توجهی برای رزمندگان عزیزمون بود. ذکر جزئیات تاریخ و فرهنگ دفاع مقدس توسط بسیاری از عزیزان به ثبت رسیده. همچنین خبرنگاران عزیز ما با رساندن خبر و اطلاع رسانی خیلی از مسائل رو چه در زمان دفاع مقدس چه بعد از اون جزء خاطرات خودشون بیان کردن. اینها یادگارهای بسیاری برای ما هست، بسیار خوبی هست. وصیت‌نامه شهدا و خاطراتی که رزمندگان عزیز آزادگان نوشتند و به یادگار مونده، اینها باز از نکات مثبت دفاع مقدس هست که باید قدرشناسی کنیم. از همه مهمتر و ارزنده تر ادامه راه شهیدان هست. ایمان و اخلاص و عرفانی که شهیدان به خصوص در جبهه ها پیدا می کردن در جامعه گسترش پیدا کرد و بسیاری از مردم فهیم و خالص و صادق ایران هنوز راه اونها رو ادامه میدن و با پاسداری از خون شهدا، حق‌گزاری ها، احترام به خانواده شهدا، رسیدگی به خانواده مفقودین و آزادگان و مجروحین، هنوز هم با تمام توان کوشش میکنن که امری بسیار ارزنده هست. این مردم غیور و خدوم شایسته تقدیر و تحسین هستند و اگر کسی خدای ناکرده خیانتی به این مردم مظلوم بکند، مطمئناً سرنوشت صدام رو خواهند داشت. و کسانی که خالصانه و صادقانه راه شهیدان رو و پاسداشت خون اونها رو، حرمت خانواده اونها رو رعایت میکنن، مطمئناً مورد عنایت پروردگار هستند و مأجور خواهند بود. و السلام علیکم و رحمت الله. حکیمه دبیران هستم از دانشگاه خوارزمی.